اگه قالبشو نداری نگران نباش، کمی خلاقیت به خرج بده تا این ژله بستنی سفرت رو رنگین کنه. دکمه سابسکرایب رو هم بزنید تا این آموزش رو همیشه داشته باشید. ژله هایی با طعم دلخواهتون رو داخل کاسه بریزید. 1 لیوان آب جوش به هر کدوم اضافه و مخلوط کنید. روی حرارت بنماری کنید تا شفاف بشه. به یه بطری پلاستیکی احتیاج داریم. یه سمتش رو با کاتر یا قیچی جدا کنید. با یه دستمال چرب سطح داخلی بطری رو چرب کنید. وقتی ژله ها کمی خنک شدن، 3 قاشق غذاخوری بستنی که به دمای محیط رسیده بهشون اضافه کنید. زیاد هم نزنید تا ژله حالت 2 فاز داشته باشه. یه لایه ژله بریزید و نیم ساعت داخل یخچال بذارید تا نیم بند بشه. اگه لایه ها خیلی سفت باشه، لایه بعدی بهش نمیچسبه و اگه شل باشه با لایه بعدی در هم میشه. لایه های بعدی رو به همین ترتیب با قاشق به آرومی روی لایه قبلی بریزید. بعد از اینکه همه لایه ها رو ریختید، 8 ساعت داخل یخچال بذارید تا کامل ببنده. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. قسمت سر بطری رو جدا کنید تا راحت برگرده. کف ظرف مورد نظر رو کمی خیس کنید. بعد ژله رو به راحتی برگردونید. به دلخواه برش بزنید و از این همه زیبایی و خوشمزگی لذت ببرید. نوش جان! اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. و در آخر یادتون باشه که سابسکرایب شما عزیزان باعث میشه تا بتونیم ویدیوهای بهتر و با کیفیت تری تهیه کنیم. ما همیشه منتظر نظرات خوب شما عزیزان در کامنت ها هستیم.